علی خامنه‌ای در حکمی محسنی اژه‌ای او را فردی دانسته دارای صلاحیت‌های قانونی، برخوردار از تجربه گرانبها و شناخت عمیق و سابقه درخشان در امر قضا. تجربه‌های آقای اژه‌ای در امر قضا از جمله محاکمه هاشمی در جریان کنار گذاشتن آیت الله منتظری و بعد محاکمه گروه‌های رقیب اصلاح طلبان و نیز شرکت او در جریان قتل‌های زنجیره‌ای نویسندگان و روشنفکران بود. همچنین سرکوب مردم و گرفتن اعترافات اجباری پس از انتخابات سال 88 از مخالفان. آیا به نظر شما اشاره آقای خامنه‌ای به صلاحیت‌های قانونی آقای اژه‌ای اشاره به همین سابقه او در تحکیم پایه‌های حکومت اسلامی داره؟ بله، درود بر شما و به بینندگان برنامه. بله، ببینید، کلاً مسئولیت قوه قضاییه در جمهوری اسلامی برقراری عدالت نیست، بلکه قوه قضاییه شاید مهمترین ارگان سرکوب در جمهوری اسلامی باشه. حکومتی که حمایت مردمش رو نداره برای حفظ قدرت باید دست به سرکوب بزنه و اعدام و اعتراف اجباری، و قوه قضاییه در واقع مسئولیتش اینه. و از این لحاظ کسانی که رئیس قوه قضاییه میشن، یعنی در واقع توسط آقای خامنه‌ای انتخاب میشن، باید افرادی باشن که هم شدیداً وفادار به خود رهبر جمهوری اسلامی و هم سابقه اونجوری که گفتن درخشانی در سرکوب داشته باشن. آقای اژه‌ای از دهه 60 در واقع از دوران جوانی تجربه رو کسب کرده، مسئولیت هایی که در وزارت اطلاعات داشته، اعتراف گیری شما اشاره کردین. یک نکته‌ای که شاید کمتر بهش اشاره میشه اینه که بعد از اینکه ایشون معاون اول رئیس قوه قضاییه شد در سال 93، یعنی 2014، مسئولیت مستقیم تصمیم روی اعدام‌های مواد مخدر هم به ایشون واگذار شد که سال بعدش ما بالاترین میزان اعدام متعمدین مواد مخدر رو در 3 دهه پیش داشتیم. و اینا افرادی بودن که تحت شکنجه ازشون اعتراف گرفته شده بود و در واقع بی‌بضاعت‌ترین و ضعیف‌ترین اقشار جامعه بودند. تجربه ایشون در زمین سرکوب و اعدام به قول آقای خامنه‌ای درخشانه. دومین و آخرین پرسش من از شما درباره اینه که اژه‌ای به دلیل نقض گسترده حقوق بشر به ویژه بعد از سرکوب‌های مردم در تظاهرات پس از انتخابات سال 88 از سال 2010 در فهرست تحریم وزارت خزانه‌داری آمریکا و از سال 2011 در فهرست تحریم‌های اتحادیه اروپا قرار گرفته. به نظر شما این تحریم‌ها تأثیری در روابط قضایی و سیاسی دولت‌های اروپایی با دولت ایران خواهد داشت و چگونه؟ خب قبل از اژه‌ای ابراهیم رئیسی رئیس قوه قضاییه بود که خب ایشون برای متهم و محکوم کردنش در یک دادگاه بین‌المللی به اتهام جنایت علیه بشریت شواهد کافی وجود داره. به همین دلیل من فکر نمی‌کنم که نصب آقای اژه‌ای به عنوان رئیس قوه قضاییه تأثیری در روابط جمهوری اسلامی با کشورهای اروپایی داشته باشه، ولی همونطور که می‌بینیم الان در واقع حکومت کاملا یک دست شده و نماد بیرونی حکومت که آقای ابراهیم رئیسی باشه در جنایت علی بشریت بوده و رئیس قوه قضاییش اژه‌ای با این سابقه درخشانه.